اگه این روزا دیدید تو پیجتون بعضی از پست‌های قدیمیتون چند برابر کم شده آمارش، این ویدیو برای توه و تا آخرش باید ببینید چرا. قضیه از این قرار: نوامبر سال 2024 اینستاگرام تصمیم میگیره که یه آپدیتی تو اینستاگرام بده و ریپلیس رو به اینستاگرام اضافه کنه. به خاطر اینکه با هر بازدید ویدیوهاتون به همون تعداد اضافه میشد، ولی قبلش با هر چند بار بازدید فقط یک بار اضافه میشد. یه سال گذشت ازش. اینستاگرام یه تغییرات اساسی داد. دید این سایت پستاتون یه عالمه آیکون داره، اومد ادغامشون کرد. اینیشال پلیس و ریپلیس رو با هم یه ادغام کرد ویوز. الان برید تو این سایتتون ویوز رو میبینید به جای اینیشال پلیس و ریپلیس. حالا چه ربطی داره؟ اینجا مهمه. اینستاگرام تو این آپدیت هایی که میکنه همیشه یه باگی توش هست. باگی هم که الان بود وقتی که این دوتا عدد رو با هم دیگه ادغام کرد که ویوز آمارش نشون داده بشه، بعضی از پیج ها تو بعضی از پستاشون یکی از آماراشون پاک شد و اعلام شده باگ سیستمیه. برمیگرده یا بر نمیگردش مشخص نیست.